سر مسائل اقتصادی صحبت میشه و صحبت میشه که چطور افغانستان به مرکز ترانزیت و به مرکز اقتصاد بدل شود، چطور افغانستان نقطه وصل در مابین آسیای جنوبی و آسیای مرکزی رول خود ادا کنه و همچنان درباره خط آهن که از ترمیز به مزار، از مزار به کابل و از کابل به پشاور تا به تمام مناطق آسیای جنوبی وصل شود، در این باره صحبت شد و آینده هم صحبت میشه. و ما چون که با کشور دوست ازبکستان تعلقات بسیار خوب و حسنه داریم و امیدوار هستیم که در این عرصه پیشروی های دیگه هم داشته باشیم و از این کنفرانس توقع داریم که درباره اقتصاد افغانستان و ازبکستان و منطقه یک اثر و رول بسیار مثبت داشته باشه. ما حاضر هستیم که با همه کشورهای جهان تعامل داشته باشیم، هم در بخش تعلقات سیاسی و دیپلماتیک، هم در بخش اقتصاد و همچنان افغانستان فعلا یک حکومتی داره که با همه افغانستان مسلط است و هیچ کدام منطقه از قدرت و سلطه‌شان بیرون نیست. با این خاطر امیدوار هستیم که کشورهای منطقه و جهان از این فرصت استفاده خوب بکنه، چون که زمینه سرمایه گذاری در افغانستان مساعد است، امنیت تامین است، حکومت توجه هم داره، آمادگی هم داره. امیدوار هستیم که همه کشورهای منطقه و همسایه از این خوب استفاده بکنند. بله، از کنفرانس توقع ما می است که حقایقی در افغانستان وجود داره و درک کنه و پیشرفت هایی که ما در افغانستان داریم در بخش اقتصاد، در بخش امنیت، در بخش روابط با کشورهای همسایه و منطقه و جهان از اینکه درک شود به روشنایی و باز دیگه کشورها و سازمان ها میتونه که تصمیم خوب بگیره.